علاقمندان برنامه ترتیل، برنامه بخش پایانی فرا رسیده. قرار است که یکی از این سه تن قرای عزیز ما امشب در برنامه قضاوت شوند و بابت تلاوت هایشان و نمراتی که از داور صاحبای عزیز گرفتن، یکی اول، دیگری دوم و بالاخره از سوم شوند. بیاین قبل از اینکه به اعلان نتایج بپردازیم یک تشکر کنیم از حامی برنامه انرژی اتک، سرشار از انرژی و نشاط، یک انتخاب فوق العاده عالی برای سحری و افطار. اتک، مشت پرقدرت. خب دوستان عزیز، کسی که امشب در همین استیج و در همین برنامه مقام سوم را از آن خود کرده و این افتخار بزرگ را با خود به خانه میبره، کسی نیست جز آقای نجیب الله رضایی. تبریک میگم آقای رضایی، مقام سوم مقام خیلی ارزشمند و زیبایی است و این افتخار بزرگ را شما از آن خود کردین. برای شما تبریک میگم، برای خانواده محترمتان و برای کل ملت افغانستان تبریک میگم که برنده مقام سوم این مسابقه بزرگ شد. سلامت باشین آشنا صاحب، تشکر. چی احساس داری که پارسال خو مقام چهارم از آن خود کرده بودی، امسال یک پله بالاتر آمدی مقام سوم را از آن خود کردی، احساست چی است؟ خوشحال هستی؟ بسیار اگه احساس خوش دارم، چون با سوم شدن من در مسابقات قرآن فامیل من خوشحال شد. خصوصا مادر جانم که یقین دارم که من تماشا میکنه دیگه، امو که خوشحال شد برای من دیگه کافیست. بله، بیاین با پاس خدمات، با پاس تلاوت های زیبا، با پاس زحماتی که آقای رضایی کشیدن در طول یک ماه مبارک رمضان، با تشنگی و گرسنگی، با لب تشنه زحمت کشیدن تا این مقام را به دست بیارن، تندیس قرآنی آقای رضایی را تقدیمشان میکنیم و جناب استاد عبدالرقیب عتید برشان اهدا میکنن. بفرمایید استاد گرامی. تبریکتان باشه تبریکتان باشه و شما خانواده فامیل مگی سلامت باشین. آرزوی موفقیت توی شهروندتان میکنم. بله، خب دوستان عزیز، یک چک هم در نظر داریم برای آقای رضایی. دوستان عزیز چک لطفاً بیارین، مبلغ 20,000 افغانی. بفرمایید. بله دوستان عزیز، افتخار بزرگی است که در میدان قرآن باشی و همچون افتخار نصیبت شوه. بسیار زیبا بود دیگه. امیدوار هستم که در تمام عرصه‌های زندگیتان، در تمام مراحل زندگیتان موفق و کامیاب و پیروز باشین. آقای رضایی باز هم برتان تبریک میگم. تبریک باشه. کسی که دوستای عزیز مقام اول امشب در این مرحله و در این برنامه نصیب خود کرده و از آن خود کرده، کسی نیست جز آقای کمال. آقای کمال تبریک میگم براتان، موفقیتتان برای ما آرزوست. امیدوار هستم که همچنان بدرخشین و موفق شوین و این مقام بزرگ را براتان تبریک میگم. چی احساستان؟ امیال دست داده براتان و معلوم میشه که زیاد خوشحال هستین. بله طبعا دیگه احساس خوب است دیگه. قسمی قبلا گفتم این مطرح نیست، اول دوم همش کامیاب هستن و نیت من خالص لله بودن. و تشکری میکنم از استادای خود که شب و روز سر زحمت کشیده، بیخوابی کشیده و من مطمئن هستم که من به این مقام رسیدم 100% مطمئن هستم که دعای استادم و پدر و مادرم بوده و من مدیون همه ایشان هستم. سلامت باشه. و جناب طاهری صاحب، مقام دوم از آن شماست. امیدوار هستم که همچنان در مراحل بعدی زندگیتان موفق باشین. بزرگترین موفقیت است که خداوند نصیب شما کرده و تمام پدرها و مادرها و خانواده ها، حتی دیارها و سرزمین ها افتخار میکنند به چنین ستارگان واقعی که ستارگان واقعی عالم هستند که اینها قرآن را حفظ کردن و قرآن را به بهترین شکل تلاوت میکنن، یاد میگیرن، زحمت میکشن و تعلیم میکنن برای فرزندان اسلام. خداوند شما را حفظ بکنه. بسیار عالی و بریم به طرف جوایز شما.
بله، مقام دوم این برنامه از آن آقای محمد ایوب طاهری است. استاد پاشای عزیز اهدا کنین برشان. دغه مقام دی ایوب طاهري صاحب ته مبارک وي او انشاءالله د دې استدعا لرم چې آینده کې به د افغانستان نوم د قاری باسط په آواز باندې روښانه کړي انشاءالله. مبارک انشاءالله. بازم تبریک باشه آقای طاهری، یه افتخار بزرگ نصیب شما، خانواده و کل ملت افغانستان شد. تبریک برتان میگم. دوستان عزیز، چک آقای طاهری را بیارین. مبلغ 40,000 افغانی از آن آقای طاهری شد. ماشاءالله. خب دوستان عزیز، وقتی است که باید تندیس قرآنی مقام اول را به آقای علی خان کمال اهدا کنیم. تندیس زیبایی است. استاد بزرگوار اگر لطف کنین با استادا یک همکاری داشته باشین. دوستان عزیز همگی خیر حضور داشته باشن. استاد عتیق گرامی بفرمایید. چی کنیم؟ تو با هم صمیمانه جمعاً مبارک باشه. تبریک باشه. بارک الله فیک. این مردم عوام میگه که خودت دم نظر کن، ما می وقایع فهمی نظر کسی میشه که بازو نظر شو، خودت نظر نشدی انشالله وقایع داشته باش، دم دعا کن، الله متعال حفظت کنه. خب دوستان عزیز، تندیس قرآنی آقای کمال برشان اهدا شد و ببینیم چکی که در نظر گرفتن دوستان ما بیارن. بفرمایید. بله دوستان عزیز، مبلغ 60,000 افغانی. تبریک باشه آقای کمال، باز هم خداوند کامیاب و سرفراز داشته باشه تان. دوستان عزیز، مقام اول، دوم و سوم مشخص شد. قاری صاحبای عزیز ما تلاش زیاد کردند، زحمات شبانه روزی انجام دادند، صداهای خوبی داشتند و خداوند مقام و منزلت هم نصیبشان کرد. انشالله که این افتخارات ما هستند و همیشه کامیاب و سرفراز باشند و امیدوار هستم که در میادین بین المللی همچنین بدرخشند. خب با پاس از این که داور صاحبای عزیز ما یک ماه مبارک رمضان کلن زحمت کشیدن، حوصله مندی به خرج دادن و تلاش فراوانی کردن که یک داوری منصفانه و خوبی را داشته باشند. با پاس قدردانی از خدماتشان یک تقدیرنامه هم در نظر گرفتیم به اساتید بزرگوارمان که تقدیمشان میکنم. جناب استاد احمدی بزرگوار تندیس قرآن